رمزه، تو هنوز زمین رو با خودت اینور اونور میبری؟ اصلا باید توی قفس زندونیش کنی. شما دارید در مورد همسر من حرف میزنی؟ من چرا باید تو قفس زندانیش کنم؟ زندونی نمی کنی چی کار میکنی؟ میخوای تاج درستش کنی یا بذاری رو سرت؟ جای زن بالا سر شوهرشه مامان. شما یه زن هستید و اینو بهتر از من باید بدونید. بریم حاله.